و غیر سی واقعا ینگ تساین مود پی اثر کنه چیگ از سنت خدمت لزز ده که آثار من مامویت لیکن دیگ تساین مود پی اثر کسی انت خدمت لز ارزبت غیر سی اثر کنه آن چیزی خدای معرفت بلد دینا آقای امام صادق فقط پیک سال بیانویت ادامه ولا نعیم بمعرفت الله و خدای دی معرفت بذاری که خدا از نعمت انتا چین خوب دو خران اثر چیک دیر یابنا اثر کنه آن چیزی چین جو زربنا خدای تبارک و تعالی دی معرفت ندیشس پو کی دی بندا ولایتان ادی برابر انو لذت چگنا برود چخواتن الله شیرینی کی دنیای گاچی شی کنه خوز لذت چینه برود چیلن نمانه دون من ارجوق دنیای لذت قرآن چی کنه لن بدنلن دنیای لذت ارجوق بلکه بهشت انو اولیاء الهی کنن بدوک سے زندگی بکن کنی لذت نبرود پو خدا ارسام وزات از دنیای که خواهش از ده بچایی واقعا یران از دیونه توجه بس عزیزان کن یران از دی آثار کن دی فایدان و دی خصوصیات کن که خدای دی معرفت پلا یوم سوستان یران از غور بستا این که خدا نسبت معرفت کن یران اسکت پشا چوک ایمان کن اسکت پشا چوک مولای فقبس که سلمولد و تلذذوا بها تلذذ من لم يزل في روضات الجنان مع أوليائه یا مع أولياء الله و تلذذوا کنز لذت چلن چین بها ادی خدای معرفت پی ذریعه ادی خدای شناخنا معرفت نششک ده چیوتان به معنی واقعی کلمه معرفت خدا یعنی چی ده تو صرف خدا یاد ضربو من ده عزیز ده یعنی واقعا زندگی نو چور چاو حس چاو خدا یاد ضربو غیر محضر خدا یعنی یاد ضربو پاو و تصدیق با ایمان دو پاو ادی معرفت بگو تو یاد نکتو گاسو چیگا دی ذریعه که لذت چیگل چین گچوک لذت چیجو غته زاد پیچیزات کن دنیا عزتن دل لذت پو نجو نیاله فلان فستان دو که انسانی لذت چلن دو نجور دمو جاگیک تو منلن نه دنیای لذت من ارجو ما فوق لذایز دنیا جو دنیای لذت کن گنگبا بسن ما فوق دینا حتی بهشت لذت پو تلذذ من لم يزل في روضات الجنان مع اولیائه یا مع اولیاء الله بهشت یانو یران انقدر ده نعمت رنگارنگ مختلف این موتد نعمت کنیوتان که دنیای نعمت نمان از دور بغیر گن چنجو دوستان سنگم باید مع اولیائه خدای اولیاء کن پیغمبر نایم مونشتیا بهشتی ده لذت این موید پی و ده زیبان اردمونا جنبو این موید پی لذت بخش این موید پی نعمت کنی کنه لین موید پی لذت پو دینا دنیا پی که دوکسی خدای معرفت پی کنه کنه دی لذت پو لین مین چایی دی لذت پو لین مین چایی واقعا یران انگا مختلف روایات انویت خدای ارسامزاد پی عبادت نبندگی خدای ارسامزاد پی محبت دوک چسبن خدای ارسامزاد پر نسبت الله ایمان نه معرفت دوک چسبن لذت چیود عشق یود اگر دی لذت په اونګه تو خدا نه نسبت الله عشق و محبت پکته یوس پچا بهش مد نډیک زرشین سوجو دران دو دیر انسان کنی سو زرت نتا تو معمولی انسان کلا اگر معرفت اونګه تو معمولی لا اما خود ائمه علیهم السلام نه نسبت الله دیر انسان کنی دی عبادت نه دی معرفت کنی لذت چیت بهش دی لذت تو بسان بالاتر جو لزایران نه مولا امیر المؤمنین فی پس گسل ملت اگر نه چون زفری وقت په نخشار کرو بهش دینو یا نه فرض به اختیار تنها دیا چوک چون زفری کنه شر کره بهش دی لذت کن دونی مینا کرو یا نه دنیای که دوکسه خدای معرفت بلاغه کما ده خدای عبادت با گاور دم نکتو زر نه مثلا دونی تعبیری کین حضرت فقه پیدا ده اگر نه چون زفری وقت خر کرو بهش دیانو یا چو سونس خدای معرفت بلاغه کونو زر نگه تو نخر سونس فری وقت بهش لذت کنه دون لنگا علید میتد و دوزنگا خوشحال میباید بین اگر دینس کردم بگه تو تانگه تونگا اختیار بک دنیای که دوکس خدای معرفت بلاغی کمود پو چانا بهشت سنچه ششین سویا دیر انچان کن نسبت الله دین لذت چیود نه دین اثر چیود نه هر چیود نه تو بهشت نیاد کن کن بس آن چین سجون بالاتر این سجون بالاتر دوسون غیری سی ابیون ینگ از این لتوضیح تمامید آقای امام صادق فقه روایت به اون ینتز مراجعه بوس